برای مثال جلوسایی را میبینیم در محرم روز 10 عاشورا بدون از اینکه جزئیات محرم، پیام محرم، هدف محرم با زبان انگلیسی درست توضیح داده شود و به جامعه بزرگ استرالیا همین پیام رسانده شود که چرا همین مردم به چه هدف اینجا جمع شدن. درست همه با لباس سیاه با نوشتای عربی داخل شهر میشن و گروه بعضی وقتا خیلی هم گروه کلان که احساس منو یک نکته است که بعضی ها میگن به سمت افراط هستند. درست و در جهت مخالف کسای دیگه هستند که بعد من به اینا دشنام و ناسزا و با مسائل مذهبی و اینا که قسمت او طرف افراط هستند. حالا حد میانه آیا میشه داشته باشیم و پیشنهاد شما یا نکاتی را که دمی باره اگر که شما بتونین با جامعه از مشارکین در ملبورن؟ جلوس هایی که کنترل شده نیست اصلا چه لزومی